Do you hate Hazaras? What a comment. No, of course not. I love Hazara people. Assalamu alaikum. Why you writing that type comment? I don't know, absolutely. So I love Hazara people. I have few friends from Afghanistan, Hazara people who living in Scotland. First of all, it's my friend Hodi. His name Hodi. So his wife is Zakia, Khonum Zakia, and they have few children. Very lovely, very nice family. I love them, and it was so lovely time when I meet with them. And my another friend, his name Muhammad. He living in the Glasgow city. He's as Hazara as well. Sometimes I'm meeting with him. Sometimes we have like such a nice time. So I love Hazara people, and I guess they love me as well. So we are Tajiks. We love any nation, every people does no matter. ما با یگان کس کینه نداریم میفهمید برادرها و من که با این مردم حضوره شناس شده بودم این در یک شهری کوچیک بود در اربروث یک دو تا خانم با فرزنداشون سیرگشت کرده ایسته بودن و رومال پوشیدگی بودن از دوری دیدم شونه و گفتم این خواهران مسلمان کتی فرزنداشون سیرگشت کرده ایستن بیا یک تحفه کنم تحفه یعنی با فارسی نمیدونم strawberry همین تحفه سیب زمینی میگن شونا چی میگن شونا اما strawberry یک کمی داشتم هم با همو خواهران و فرزندانشان یک تحفه دادم و هم صحبت شدم خلاصه پس گفتن که آنها از افغانستان هستن چی من خیلی خرسند شدم گفتم که او این مردم افغانستان ممکن هم زبانی ما باشن پس خلاصه ایدم خیلی هم صحبت شدیم انا یک روز بعد آقای هادی مرا دعوت کردن با اون کس شناس شدیم چون که من یک توفه کردم با خانماشون و فرزنداشون خرسند شدن و یک روز دعوت کردن مرا انا خانهاشون رفتم یک خوراک خوردم خیلی هم صحبتی چی شدیم اولی جناب شدیم انا پس با یک چند وقت دیگر یک کمی روز دیگر کمی چیزی نوچیز من با آنها یک توفه کردم پس با آنها با من کمی کمک کردن یک سه چهار روز اگر اشتباه نکنم در خانهاشون استقامت کردم و خانم زکیه خیلی خوراکای عجایب انا خوش لذت تیار کرده بودن تا حال از یادم نبرومده است و عین حال ما یک هم صحبت میشویم اگر که شما خواهش داشته باشد نویسید در کامنت ما حتما یک روز شود نزد آنها میرویم یک ویدیو نوار میکنیم تا که بفهمیم آنها چی فکر عقیده دارن اویدی من و دیگر سوال ها برای همین مردم تاجیکستان علل خصوص من تمام مردم